بودم زندگی افسانه بود، غصه و غم بحری دل بگانه بود. منمود این عمر چون دستانی عشق، یادی خوشی ما با آن جانانه بود. صبح تا شام نقشه های زندگی، از برای کشتنی دردانه بود. مادرم میگفت گیر تعلیم علم، چون پدر در تامین این خانه بود. کودکی بود بهترین دوران عمر، گرچه کل و خاکی و ویرانه بود. دخترم دنبال کاری خانه بود، پسرم رو شاخه در شانه بود. عشق تنها عیش و هوش و بوسنه، او در عشق خود چون قیس دیوانه بود. شکری آن ذات نعمت بود به کنار، مال خوب در هر در زولانه بود. افیجی و کودکی رفت کشتی پیر، امن افسانه بود. نظر کن بر امروز پسران، جوانگ دارن همراه پدران. نه محبت هست در دختران، نه عشق هست در این پسران. عشق پاک را فراموش کردند، آتشی عشق را خاموش کردند. دختر در فکری زندگی، پسر چون گل درید ناموسی آن. کون دورانی که عشق بود و رفت، باوری در بین مردم ها رفت. پس چی تبر برکت ماند در این جهان، تو نمیبینی مگر رسوی این زمان. مادر با عشقی گیران در ره است، کمک میطلبد چون بنوا. شخصی که کمک کرد از بحر زمان، از برای لایک و کامنتی مردمان. کو زمانی که خیر پنهانی بود، از برای آن خدای رحمان بود. ما دعا گویم خدا را هر زمان، در پناهت نگاه دار میان رو. ما گناهکاریم در هر زمان، پس از یاد نبریم ما توبه رو.